موقعی من انگار اسرائیل بالا سر بابا بود. وای قلبم ترلان. یه فیلمی بازی کرد که میگفتی انگار دیگه این رفتنیه. برداشت منو داد به یکی 2 برابر سنم. بعد برای این فکر کرده من احمقم که دوستش تارا رو پسندیده. قشنگ معلومه کیکی رو پسندیده. بعد این برادرزادتون اینم خودش عاشق شد دیگه. بعد الکی همه جا میشینین پا میشین میگین سنتی بوده. قشنگ معلومه چه خبره. اینقدر برای این کلاس گذاشتین بعد منو اینه یه گاف دادین رفت. ازت خواهش میکنم در مورد من اینطوری حرف نزن. چرا خانم؟ مگه تو پرنسسی؟ 4 روز پسره رو تور کردی. حالا خوبه تو باغ نیست وگرنه اینقدر دور درختو میچرخیدی و میرقصیدی که همه پسرا دیوونت شن. این که تحملت میکنم به این معنی نیست که هر چرتی به دهنت بیاد و بگی. تو میخوای با من رقابت کنی؟ رقابت؟ من و تو قابل رقابت نیستی. تو ناشکر، بی جنبه، حسود و خیلی هم ضعیفی. دلم میسوزه خانداداش افضل با یه دختری مثل تو ازدواج کرد. چرا حرف بی خود میزنی؟ شرمنده زنم اونجا. ولی این حرفای خودتونه. من فقط دارم اینا رو تو روش میزنم. آبجی ترلان کاملا درست میگه. آبجی حسودی شده. به خاطر رفتاره ایشون آبجی سلمان یه بار دیگه به من شک کرده. گفته مثل اینم. به اظهر گفته باید مطمئن بشه که من مثل ترلان نیستم. اوه اظهر خیلی اظهر رو قبول داره. خواهر مرد استاد اینن که خود واقعیشون رو نشون ندن. خودم و اظهر رو خوب میشناسم. اصلا اینطوری نیست. پر رو بازی در نیار که الان آبروتو میبرم. به اظهر بگم داشتی با یکی دیگه عقد میکردی؟ اینو خودم قبلا بهش گفتم. ولی اگه من به زبون خودم با جزئیات بهش بگم اون وقت تاج عشقش از سرش میافته. اظهر به من و من به اظهر اعتماد داریم. اعتماد؟ باشه حالا شما بگو چرا این کارو با هم کردین ها؟ این دوتا رو اینقدر آزاد گذاشتین بعد به من اینقدر ظلم کردین؟ هیچ جوابی هم که نداریم بدین. جیسے آسمان ہے زمین سے جدا جیسے